دوستان عزیز، میرسیم به درس بعدی ما بخش ادیتینگ. در ادیتینگ ما آتو سم و فیل و کلیر فارمتینگ و همچنین سورت و فیلتر و فایند از سلکت میکنیم. امروز در گذشته ما بخش سیل بود که ندیدیم حتما میکنیم و شروع میکنیم از بخش سم. اگر شما قسمت پاک میکنم از فرمولی برای جمع کردن استفاده نکنید، فقط بخواید بس کالم خود انتخاب میکنید، کالم هایی که میخواین جمع کنید در این قسمت بیاین. اگر میخواین جمع کنید روی جمع، اگر افریش معلوم میکنید، اگر تعداد نمبرها رو معلوم میکنید و یا هم بالاترین معاش و یا هم پایین ترین معاش و یا هم قسمت مور فانکشن که بیشتر عملیه های دیگر نیز اینجا میباشه که شما میتونید از قسمت استفاده کنید. و ما فعلا فقط میخوایم که به ما جمعی یا داده نشان بده. ببینید جمعش به ما نشان داد. همینطور میتونید شما اوریج به دست بیارین. مثلا ببینید اوریجش عدد 128 چند و چند است و یا هم به این شکل شما میتونین حساب کنین که چند رو داریم. 12 رو داریم و همچنان میتونین مکسیمم شه به دست بیارین. بالاترین معاش که 77000 هست و یا هم پایین ترین معاش شما میتونین نزدیک بدون بس کردن فرمول به دست بیارین که 2000 معاش میباشد. و از این طریقه شما دوستان میتونین بدون از اینکه فرمول نوشته کنین اکسل شما را هدایت میکنه که ارقام مورد نظر خود به دست بیارین. قسمت فیل اینجا شما ببینید من در این کالم کلیک میکنم. با گفتن شما به مثلا سمت راست ببینید این کالم ما به سمت راست کاپی شد. به این شکل اگر شما به طرف پایین ماوستان قرار بدین در اینجا همین کالم شما داون انتخاب کن به طرف پایین کاپی میشه. یعنی همین سیل ما را با 4 اطراف بالا چپ راست پایین کاپی میکنه. و همچنان از قسمت استرس شما اینجا ببینین من نمبر را نوشته میکنم 1 آتفل بگوین. ببینین 1 2 3 الی 12 به این شکل شما میتونید از این بخش استفاده کنید. و یا هم دوستای عزیز بخش جستیفای اینجا ببینین من اسما را انتخاب میکنم. شما کارکرد جستیفای از اینجا میتونید کاملا مشاهده کنید. ببینین تمام اسما را فقط 4 رو به شما جمع کرد و پس میتونید با کنترل زی به حالت اول برگردانید. و یا هم از قسمت فیل فلش اینجا دوستا نیم داریم لست نیم داریم. ما اینجا میخوایم هر دو اینا را یک جای بسازیم. فقط اولین کاری که میکنین کالم اول برش نوشته میکنین که اکسل شناسایی کنه. مثلا ببینین باسر محمدی آل ماوس خود در قسمت قرار میتین میان قسمت فیل فلش میگین. ببینین مکمل هر نام دیگه با لست نیمش اینجا آمد. همین کار شما میتونید دوستا از طریق دیگه نیز انجام بدین. ببینین انتخابش میکنید تا ختم این کلید به شما اینجا میایه. از قسمت میتونین بگوین فیل فلش مثلا اگر با فرمت باشه فقط فرمتش هم با فرمت فیل میشه یا بدون فرمت باشه و یا هم فیل فلش استفاده میکنید. ببینید مکمل نام ها با تخلص آمد. و اینی کار دوباره نیز شما میتونین اگر اینا یک جای باشه میتونین جدایش بسازین. مثلا من این قسمت پاک میکنم. ببینین پاکش کنین. من فقط میخوایم با زیره را نوشته کنم. ببینیم که چیکار میکنم. یا این قسمت فیل فلش ببینین دوباره از این مجموعه جدا ساخت. اسم مکمل اسما را جدا ساخت. و حتما باید بین هر اسمتان یک فاصله باشه. حرف اول و دوم اینجا ببینید با حروف کلان نوشته شده. فاصله بعد از اون تخلص. این کارهای فیل فلش با شما نشان میده. قسمت کلیر آل کلیر فارمت کلیر کانتنت اینجا ببینید دوستان من جدول خود انتخاب میکنم.
میایم روی قسمت کلیر آل. ببینید مکمل محتوا با فرمت کلیر شد، پاک شد. و اگر بخواین فقط فرمتش کلیر شود، از قسمت ببینین هم جدول و هم رنگاش کلیر شد. و یا هم بخواین که فرمت باشه فقط محتوا نباشه، ببینین محتوا را حذف کرد. این بود بخش کلیر. و همچنین از قسمت میتونه کامنت داشته باشین، کلیر کامنت ها را حذف کنین، پاکش کنین. و یا هم اگر کدام لینک داشته باشین میتونین لینک ها را حذف کنین. و همچنان دوستان میایم روی قسمت سورت که یکی از موارد بسیار مهم در پروگرام اکسل بخش سورت و فیلتر هست. سورت smallest to largest. من میخوایم این خانه خود فقط به اساس حروف A to Z، از A به Z و از Z به A. ببینین A to Z، ببینین از B شروع شد و آخرینش به M هست. و یا هم میخواین از Z to A باشه، از پایین به سمت بالا. ببینین دوباره تبدیل میشه از پایین به سمت بالا. انتخابش میکنین به شکل. و یک قسمت چون چی هست تغییرات نامده، یک قسمت ما این فقط باید این عنوان به عنوان عنوان بشناسم. فقط یک قسمت از ام شروع کرد تا به آخر. و همچنان شما دوستان میتونید از قسمت فیلتر که انتخابش کنین، اینجا به حالت یه علامت با شما نشان داده میشه که شما میتونین از اینجا از قسمت بالا اعداد خود از کمترین و بالاترین سورت کنین و یا هم از بالاترین و کمترین سورت کنین به این شکل. و یا هم میتونین انتخابش کنین غیر فعال کن سلکت آل، فقط میخواین عدد 4 و 5 باشه به این شکل. و یا هم نخیر میخواین تمام اعداد شما را شامل شود، میخواین به این شکل دوباره پس جدول شما برمیگرده. و یا هم دوستان عزیز از قسمت نمبر فیلتر شما میتونین از قسمت equal to اعداد را فیلتر کنین که مساوی به چی باشه، مساوی به 4 باشه. ببینید فقط 4 آمد. و یا هم از قسمت does not equal اعداد را فیلتر کنین که با 4 مج نکنه. ببینید این اعداد با 4 هماهنگ نیست. و یا هم اعداد را فیلتر کنین که greater than مثلا 10 باشه به این شکل. 12 و 11 و 12 از 10 بزرگتر هست. و یا هم اعداد را فیلتر کنین که بزرگتر از 10 باشه و یا هم بزرگتر از 11 باشه. ببینین یعنی بین 10 و 11 قرار داشته باشه، بزرگتر مساوی. و یا هم اعدادی که کوچکتر از 7 باشه. ببینین و ما شما این اعداد فیلتر میکنه. و یا هم اعدادی که less than or equal to مثلا مساوی به 6 باشه و یا هم بزرگتر از 8 مساوی هم مساوی و هم چی باشه، یه اعداد با ما نشان میده. و یا هم دوستای عزیز از این قسمت شما میتونین که between انتخاب کن، اعدادی که بین 6 الی 10 باشه به این شکل با شما نشان میده. و همچنان میتونین که بالاترین اعدادی که میخواین به دست بیارین، مثلا من 2 عدد میخواین بالاترین میشه به دست بیارم، 11 و 12 هست. و یا هم من اوریج بالا رو میخواین به دست بیارین، اوریج پایین میتونین به دست بیارین. و یا هم از قسمت کاستوم فیلتر شما میتونین از این قسمت انتخاب کنین شروطی که خودتان میخواین کامل اینا رو کار کردیم. شما میتونین از این قسمت به دست بیارین. مثلا ببینین اعداد رو با ما
does not contain، مثلا contain، مثلا entry، مثلا اعداد به ما نشان بده که ختم شده، با حروفی به ما نشان بده که ختم شده با زی. ببینید این قسم چی نداریم. من دوباره انتخاب میکنم. در بخش اعداد قسم یک گزینه نداشتیم، ولی در بخش متن ما داریم. میان در قسمت متن اینجا باز می A to Z میتونید سورت کنین، از Z به A میتونید سورت کنین، توسط کالم میتونید سورت کنین، توسط رنگ به ما نشان میده. سیل کالر، کالرش میگیم یا فونتش میگیم و یا هم ولیو رو میگیم. قسمت به ما سورت کنه. و یا هم دوستای عزیز از قسمت شما میتونید که همین مورد مثلا کانتنت اکفال کار کردیم، دزنات اکفال کار کردیم، بگیم بید مثلا با چی شروع شود و ما نشان بده اسمایی که با اچ شروع شده باشه. ببینید فقط این دو اسم نشان داد به ما شما. و یا هم اسمایی رو به ما نشان بده که با آی ختم شده باشه. ببینیم با آی نی، با زی ختم شده باشه. ببینید فرق ناز آمد. و یا هم اسمایی رو به ما نشان بده که شامل F و A باشه یا H A باشه. ببینید قسم اسم به ما نشان نداد. و یا هم از این قسمت میتونید مورد دیگر که does not contain، یعنی موضوعات شامل نباشه، مثلا این حروف H شامل نباشه و ما نشان بده. ببینید فقط این دو اسم حروف H شامل نیست. این موضوعات بود که دوستا در بخش فلتر تکست از این قسمت به شما توضیح دادم. و یا هم از این قسمت شما میتونید که انتخابش کنید که سلکت فقط باسره یا ماریا، بعد از اون کلیک میکنید سرش فقط همین دو اسم به شما نشان میده. هم بخش اعداد به شما از این قسمت نمبر فلتر به شما توضیح دادم و هم در قسمت متن آمد و بخش و این بخش به شما توضیح دادم. و میایین در قسمت فایند اند سلکت اگر بخواین یک مورد پیدا کنین، مثلا اینجا من میگم با من پیدا کو با سیره را. ببینید به شکل به شما پیدا میکنه. و یا هم مثلا میگین که ریپلیس کو کی را، مثلا با سیره را با ماریا ریپلیس کو، اول فایند میگه، بله ریپلیس آل. ببینید مکمل ماریا با باسره تبدیل شد. و یا هم میتونین از قسمت گوتو شما به یک تیبلی که قبلا جور کردیم میتونین تیبل انتخاب کنین و با اونجا برین. و همچنان از قسمت ها شما میتونین که کومنت پیدا کنین و یا هم فرمولا را مثلا کومنت ببینین اینجا میگه نیست، دقیقا ما نداریم کومنت. از این بخش مورد دیگر و یا هم اگر دیتا ولیدیشن دارین به شما پیدا میکنه. و یا از قسمت سلکت آبجکت شما میتونین که ببینین یک لحظه که صفحه را با ما باز کنم. سلکت آبجکت شما میتونید پروگرام های دیگر را مثل پروگرام ورد، مثل پروگرام پاورپوینت اینا رو در صفحه اکسل خود داشته باشین که فعلا متاسفانه از من کار نمیکنم. یعنی بود دوستا بخش ادیتینگ. کوشش کنین که این درس ها رو به صورت مداوم و دوامدار بشنوین تا بتونین در بخش اکسل مهارت کافی رو به دست بیارین تا جهت حل مشکلات خود. تشکر.